آخر سال رسیدیم. امسال هم تمام می شود. به زودی امسال ما پارسال خواهد شد. پارسالی که تمام روزهایش را زندگی کردیم. از دست دادیم، شکست خوردیم، خندیدیم، گریه کردیم و عشق ورزیدیم. خوبی هایی دیدیم که برای ما امید شد و بدی هایی دیدیم که برای ما درس شد. همه تنهایی ها به خاطره ها پیوست. مهربانی ها، نامهربانی ها، خوب و بد همه گذشت. اما مهمتر از همه تجربه کردیم. تجربه هایی که گاه خوشی و گاه اندوه فراوان به همراه داشت. امیدوار هستم در سال جدید همواره لبخند روی لبانتان باشد و امیدتان ناامید نشود. سال نو، بهار نو و فرصت‌های نو به همگان مبارک.